صدای آهسته از تاریکی انبار شنیدم. انگار کسی کنارم بود. در صندوق رو باز کردم. یه سرمایه مرگبار به سمتم هجوم آورد. صدای آرومی بهم گفت من تو را به ثروت خواهم رساند علیرضا. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. سلام، من علیرضا هستم و 30 سالمه و الان توی مشهد زندگی میکنم. زندگیم از همون بچگی عجیب و متفاوت بود. شاید باورش براتون سخت باشه، ولی اتفاقی که براتون تعریف میکنم سرنوشت من رو از پایه تغییر داد. هر وقت که به اون روزها فکر میکنم نمیدونم باید خدا رو شکر کنم یا از این سرنوشت فرار. روستای ما یه جای کوچیک و دور افتاده بود. چند کیلومتر از مشهد فاصله داشت. ما یه خونه خشتی داشتیم که ته یه کوچه خاکی بود. پشت خونمون یه قبرستون قدیمی بود. مردم روستا همیشه دربارش حرف می زدن. می گفتن اونجا جن داره. مادر بزرگم همیشه می گفت نزدیک شدن به قبرستون یعنی مرگ، مخصوصا شبها. ولی من اون موقع بچه بودم و هنوز نمیفهمیدم ترس یعنی چی. خونمون خیلی ساده بود. مادرم صبحها نون میپخت و پدرم توی زمینهای کشاورزی کار میکرد. ما 5 تا بچه بودیم. روزها با بقیه بچه های روستا بازی میکردیم و شبها زیر چراغ نفتی کنار مادرم می نشستیم و قصه های قدیمی گوش می دادیم. همه چیز عادی بود تا اون شب که همه چیز عوض شد. اون شب زمستون بود. هوا سرد بود و باد عجیبی توی کوچه می پیچید. پدرم دیرتر از همیشه از مسجد برگشته بود و مادرم داشت شام درست می کرد. یادمه مادرم صدام زد و گفت علیرضا برو از انبار که کیسه آرد اونجاه یکم آرد بیار. آردمون تموم شده. انبارمون پشت خونه بود، تاریک و ترسناک. همیشه از رفتن به اونجا می ترسیدم، مخصوصا شبها. چراغی هم نداشتیم. یه فانوس کوچیک برداشتم و رفتم سمت انبار. وقتی در انبار رو باز کردم حس عجیبی به من دست داد. انگار کسی یا چیزی اونجا بود. همین که وارد شدم یه صدای عجیبی شنیدم، مثل صدای کسی که خیلی آهسته چیزی رو زمزمه میکنه. فانوس رو بلند کردم و همه جا رو نگاه کردم، اما کسی نبود. داشتم به خودم دلداری میدادم که شاید باد بوده، اما یه چیزی سنگین و سرد روی شونه‌هام حس کردم. برگشتم اما هیچ کس نبود. قلبم داشت از جا کنده میشد. تو همون لحظه یه صدای عجیبی تو گوشم پیچید، صدایی که انگار از زیر زمین میومد. میگفت نترس پسر، من به تو آسیبی نمیرسونم. یه لرز عجیبی به جونم افتاده بود. نمیدونستم باید چی کار کنم. فانوس رو محکمتر گرفتم و با صدای لرزون گفتم کی هستی؟ چی میخوای؟ صدا گفت اسم من سلیمه. من یه موکل هستم. تو من رو از این قبرستون آزاد کردی. حالا من همراه تو هم. تا آن موقع حتی نمیدونستم موکل یعنی چی. از حرفاش چیزی نمیفهمیدم، اما یه چیزی رو میدونستم. اون یه موجود عادی نبود. نمیدونستم چطور از این انباری خارج شدم. پاهای لرزونم من رو به سمت خونه برد. مادرم که دید رنگم پریده پرسید علیرضا چی شده؟ چرا حالت اینجوریه؟ گفتم چیزی نیست، فقط تو انباری یه سایه دیدم. اون شب تا صبح نتونستم بخوابم. همش اون صدا رو تو گوشم میشنیدم. حس میکردم که کنارم نشسته. هر بار که چشمام رو میبستم صدای سلیم رو میشنیدم که میگفت نترس، من برای کمک به تو اینجا. از اون شب به بعد همیشه وقتی که میخوابیدم با سلیم ارتباط برقرار میکردم و سلیم با هم حرف میزد. میگفت که از دنیاشون پرت شده بیرون و حالا سرنوشتش با من گره خورده. اولش میترسیدم اما کم کم عادت کردم. انگار باهاش کنار اومده بودم. یک شب بهم گفت علیرضا وقتش رسیده که از من چیزی بخوای. گفتم چی بخوام؟ من چیزی نمیخوام. گفت
تو هنوز نمیدونی دنیا چقدر بزرگه. من چیزهایی رو میدونم که هیچ کس نمیدونه. میخوای ثروتمند بشی؟ من اون موقع 15 سالم بود و تازه فهمیده بودم فقر یعنی چی. پدرم مریض بود و مادرم هر روز بیشتر کار میکرد. گفتم آره، ولی چطور؟ بهم گفت فردا صبح برو یه قبرستون، یه درخت قدیمی اونجا هست، زیرش رو بکن و اون چیزی که میخوای اونجاست. اولش باور نکردم، ولی کنجکاوی و نیازم باعث شد که برم. فرداش با یه بیل کوچیک رفتم به قبرستون. زیر درخت رو کندم و به یه کوزه قدیمی رسیدم. توش پر از سکه های طلا بود. باورم نمیشد. همون روز زندگیم عوض شد. بعد از اون روز سلیم کم کم جاهای دیگه ای رو به هم نشون داد. همیشه میگفت پول رو برای کمک به دیگران خرج نکن وگرنه نفرین میشی. تا 20 سالگی چند باری به هم کمک کرد، ولی از اول روی یک چیزی تاکید میکرد که تو ذهنم موندگار شده بود. علیرضا، روزی میرسه که باید بهای این کمک ها رو بدی. آماده باش. حالا 30 سالمه و نمیدونم اون روز کی میرسه، ولی میدونم که هر اتفاقی که بیفته سلیم هنوز همراهمه. این زندگی منه، یه زندگی که با یک صدا از انباری تاریک شروع شد و تا امروز ادامه داشته. بعد از پیدا کردن اولین گنج زندگیم یه تغییر بزرگی کرد. پدرم که همیشه درگیر مشکلات مالی بود، حالا دیگه راحت‌تر میتونست به کارش ادامه بده. با پولی که از اون گنج به دست آوردیم زمین‌های جدیدی خریدیم و کار کشاورزی رو گسترش دادیم. مادرم هم مجبور نبود روزها سخت کار کنه. همه چیز داشت خوب پیش میرفت و من به مرور شروع کردم به باور کردن به اینکه سلیم واقعا برای کمک به من اومده بود. اما سلیم همیشه میگفت پول فقط یه ابزار برای رسیدن به هدفهای بزرگتره. مواظب باش از مسیر اصلی منحرف نشی. اما من درگیر ثروت شدم. همه اون روزها که به مشکلات مالی فکر میکردم و نگران آینده بودم حالا دیگه تموم شده. سلیم به من راههایی رو نشون میداد که در کنار پیدا کردن گنج بتونم قدرت‌های بیشتری پیدا کنم. به من آموخت که چطور از دنیای جنها استفاده کنم، ولی همیشه هشدار میداد هیچ وقت طمع نکن علیرضا. هر چیزی که زیاد از حد بخوای برات بد میشه. یک شب سلیم گفت الان دیگه وقتشه که تو باید کمکم کنی. این درخواست ازت یه آزمایش بزرگه. آماده ای؟ اولش تعجب کردم. همیشه من از سلیم کمک میگرفتم، ولی حالا میخواست من بهش کمک کنم. سلیم جواب داد در یکی از مکانهای مخفی که بهت نشون دادم چیزی هست که هیچ کس نمیدونه. باید اون رو برام پیدا کنی، اما مواظب باش. چیزی که به دست میاری بهایی داره. بهم آدرس رو داد و رفتم به جایی که هیچ کس جرأت نمی‌کرد بره اونجا. یه غار قدیمی و تاریک در دل کوههای اطراف مشهد، دره آل. وقتی وارد شدیم هوا سرد و مرطوب بود. به من گفت در اینجا یکی از بزرگترین گنج‌ها پنهان شده، ولی مواظب باش. این گنج تنها برای کسی که آماده باشه به دست میاد. یهو روبرومون یه دروازه باز شد و درون غار کمی نور تابید. داخلش یه صندوق چوبی کهنه بود. وقتی در صندوق رو باز کردم دیدم که پر از جواهرات و سکه های طلاست. احساس می کردم برنده شدم، اما تو دلم هنوز شک و تردید داشتم. همین که خواستم چیزی بردارم صدای سلیم از پشت سرم اومد. حواست جمع باشه علیرضا، به یاد داشته باش که بهایی برای این گنج ها هست. شعله های مشعل در تاریکی میرقصید و من همینطور که جواهرات رو برمی داشتم احساس کردم یک چیز عجیب در هوا هست. یک لحظه احساس کردم که زمین زیر پام شروع به لرزیدن کرد. قلبم تون تون میزد. نمیتونستم واسطم، ولی در همون لحظه صدای سلیم دوباره به گوشم خورد. یادت باشه هر چیزی بهایی داره. همه چیز به سرعت تغییر کرد.
غار شروع به فرو ریختن کرد. سلیم با صدای وحشتناک گفت تو آماده نبودی. این گنج برای کسی که آماده نیست نفرین شده است. هر چیزی که از غار برداشته بودم دوباره به جایی که از اونجا اومده بود برگشت. جواهرات و سکه ها دوباره تو صندوق چوبی قرار گرفتن. غار دوباره به حالت اولش برگشت. تنها چیزی که باقی موند یه احساس ترس و نگرانی بود. از اون روز به بعد من بیشتر از همیشه به حرفای سلیم گوش دادم. زندگیم با اون موکل عجیب و غریب بود، پر از رازها و گنجها شده بود، ولی همیشه توی قلبم یه سوال بزرگ مونده بود. آیا میتونم از بهای گنجهایی که گرفتم فرار کنم یا بالاخره یه روز باید جوابشو بدم؟ بهای گنج سنگین ترین بخش داستان زندگی علیرضا بود. او وقتی از این هزینه حرف میزد صدای شکستش نشان میداد که این تنها یک تجربه مالی یا جسمی نبود، بلکه چیزی عمیق‌تر، شاید روحی و روانی بود که در ازای ثروت از دست داده بود. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. در دل شب سایه ها بیدارن، صدای قدم ها از دیوار میبارن. خدایا رو نگهدارتون.